بارون بهاره در حال باریدن 14 اردیبهشت. خوش اومدید به کانال خودتون فیلم یاب. برو که رفتیم برای یه ویدئوی عالی و درجه 1. خب بعد از دیدن 4 بار فیلم هری پاتر تو عمرم، فیلم هری پاتر 3 منظورمه، به تنهایی البته شدم بیشتر دیدم یادم نیست، و خوندن کتابش، فیلم به شکل کلاسیک با خانواده دورسلی ها شروع میشه. ماگل هایی که دقیقاً همین ماگل زاده یا یه جورایی اون واژه بد و زشتی که جادوگرها برای غیر جادوگر به کار میبرند سزاوار اینها هست. اتفاقا کسایی که هری پاتر رو تا این مدت اذیت و آزار کردن و هری خیلی دیگه نمیتونه تحمل بکنه، در یه فضای خیلی کمدی و طنزی شروع میکنه تکالیفش رو در شب انجام دادن و در روز تحمل کردن خانواده دورسلی. یکی از اعضای خانواده رو جادو میکنه و بعد از اون از اونجا میزنه بیرون. نکته ریز جالب اینجاست که هری بدون چوب جادوش این کار رو انجام میده، یعنی اون جادو رو انجام میده از روی عصبانیتش. از فیلم سومی اتفاق میفته، یعنی جادو کردن بدون چوب جادو، تسهیل، آسون کردن جادو کردن، که دو تا اتفاق رو رقم میزنه. اتفاق اول اینه که دنیای جادویی میره به سمت واقعی تر شدن و ملموس تر شدن برای مخاطب و بیننده. اتفاق دومی که میفته، ساخت فیلم راحت تر میشه. به میزان زیادی اسپل هایی که به کار رفته هم توی کتاب هم توی فیلم به شدت کاهش پیدا کرده، به خصوص نسبت به هری پاتر 2 اکسپکتو پاترونوم. این استفاده از قدرت ذهن با هر چی که تصور کنی میتونی بهش برسی و اینکه ذهن انسان چقدر میتونه قوی باشه، روانشناسی مثبت‌گرا. این اولین فیلمیه که دامبلدور واقعی، بهتره بگیم نه، چون دامبلدور واقعی هم دامبلدور هری پاتر 3 به بعد میشه دیگه، چون بیشترین حضور رو داره، ولی اولین فیلمیه که دامبلدور هری پاتر 1 و 2 اون آقای ریچارد هریس فقید که در سال 2002 فوت میکنه دیگه درش حضور نداره. هری داره به مدرسه میره. داخل قطار اتفاق عجیب میفته. یکی از نگهبانان آزکابان یا دیوان سازها که توی ترجمه کتابی که من خوندم به این اسم بود، وارد قطار میشه. فضا سرد میشه، میاد سراغ هری و انگار میخواد روحش رو مکش بکنه. تمام خوشی‌هاشو میفهمیم داره خوشی‌های ذهنش رو ازش میگیره، داره یک جوری اذیت و آزارش میکنه. ما برگردیم به فیلم اول و دوم و همینطور کتاب، میفهمیم که هر وقت هری میخواد به هوگوارتس بره یک اتفاق عجیب و غریبی میفته. پس میتونیم انتظار رو داشته باشیم که در هری پاتر 4 5 6 قبل از رسیدن هری به مدرسه هوگوارتس در سال جدید حتما وقایع شوم و اتفاقات عجیبی خواهد افتاد که زندگی هری یا حتی دوستاشو میتونه تهدید بکنه. یکی از بهترین و جذابترین و شورانگیزترین بخش‌های فیلم‌های هری پاتر در این دنیای سیاه و تاریک، هر چیزی رو می‌بینیم سیاه‌تر و تاریک‌تر میشه، همین میز خوشامدگوی مدرسه است. همین اساتید دور هم، دانش آموزا دور هم که نشستن دور میز و هیچ کار خاص ظاهرا نمی‌کنن، ولی هم برای شروع سال تحصیلی هم برای پایان سال تحصیلی همچین چیزی رو ما داریم و این به نظرم خیلی جالب و جذابه. به خصوص تو مدارس ما الان در حال حاضر این اتفاق نمیفته. نمیدونم مدارس کشورهای دیگه چطوره، ولی تو ایران که اینطور نیست. من که دارم تو مدرسه کار میکنم، مدرسه هوگوارتس و کلا سری فیلم هری پاتر غیر از بزرگ شدن دنیل ردکلیف، اما واتسون و بازیگر نقش ران که خیلی معروف نیست برام اسمشو نمیگم، اینها همشون با هم دیگه و بقیه بچه‌هایی که بزرگ میشن، حالا نقشاشون آدمای مختلف میتونن بازی بکنن، اینها بزرگ شدن اینها و همزمان با اینها رفتن خب خیلی حال حس نوستالژی و کلاسیک و جذاب به فیلم میده که همراه اینا میشی و اینها بزرگ میشن، ولی اتفاقات دور برشون مدام عوض شده، تغییر پیدا میکنه و ما هم با اونها همراه میشیم. این به کنار، اما وقتی تو مدرسه هوگوارتس تصور بکنیم از زمانی که هری و هرمانی وارد مدرسه شدن تا الان که فقط سال سومه، 2 سال گذشته و خیلی‌ها هستن که فارغ التحصیل شدن دیگه نیستن تو مدرسه و خیلی‌ها هستن که اومدن وارد شدن به مدرسه. 2 سال از هری و هرمانی و ران کوچیک‌ترن، بچهای کوچیک‌تر و دیگه فیلم روی اونها فوکس نمیکنه، ولی بعضن میبینیمشون توی مدرسه و همچنان این شور و هیجان و این تصور ایجاد میکنه که این دنیا خیلی بزرگتر از اونی که فکر میکنی، حتی بزرگتر از خود شخصیت‌های اصلی. و شخصیت‌های اصلی به این دلیل مهمن چون در بطن وقایع خیلی مهمی قرار گرفتن، نه این که دنیای جادو همین 2-3 نفر باشن، دنیای جادو همین 5-6 نفر باشن. که دنیا خیلی بزرگتره، فضا خیلی بزرگتره، از داخل مدرسه گرفته تا هر چی میریم جلوتر
جلوتر وزارت سحر و جادو و بقیه اولیا و بقیه خانواده ها هم درگیر میشن. یکی از جذابترین بخشای فرانچایز هری پاتر همین برگشت به زمانه که در آخر فیلم میفهمیم اون راز هرماینی رو که هرماینی چطور همزمان در چند تا کلاس حاضر میشده با کمک پروفسور مکگوناگال و دامبلدور و نامه نوشتن‌هاش رو اجازه دادن به هرماینی که چون دختر خوبیه و ما میدونیم استفاده ناجور نمیکنه یه گردنبند بهش میدن که از این استفاده کنه. توی این گردنبند یک ساعت شنی خیلی کوچیک هست که اینو وقتی بتابونه میتونه به زمان عقب برگرده، فقط به حواسش باشه با خودش درگیر نشه و همزمان هم چند بار این کار انجام نده. یعنی یه جوری نشه اگر 2 ساعت برمیگرده به عقب بعد که این کار انجام داد در همون زمان جدید هم دوباره بخواد اینو استفاده بکنه، دیگه این کارو نکنه. یه سری قوانین محدود کننده وجود داره. برای همین هم هست که نمیشه یا نمیتونن جادوگرا برگردن به زمان قدیم کاری بکنن که تام ریدل و ولدمورت رو دخلش رو بیارن، که اگر امکانش بود خب این فکر میکنم خیلی زودتر به فکر خود ولدمورت میرسه. توی این صحنه نگاه بکنید هرمانی دستش به گردنش و داره اون گردنبند زمانو میگذاره داخل گردنش، داخل لباسش. اونجایی که ران ازش میپرسه همیشه تو اینجا بودی؟ هیچ وقت تو اینجا بودی؟ ما تو رو ندیده بودیم ولی تو چجوری اومدی؟ چطور میشه همزمان در دو جا بود؟ تصور و اون ایده رو در ذهن ما هم به وجود میاره که چجور ممکنه، راز هرماینی چیه و ما نمیفهمیم تا آخر. پروفسور لوپین که آخر فیلم از هری خداحافظی میکنه و مدرسه رو ترک میکنه که یک گرگ نماست، بعداً در فیلم 5 دوباره ظاهر میشه، جزء یاران دامبلدوره و کمک میکنه برای نابودی ولدمورت و جزء جادوگران قوی سمت سفید ماجرا حساب میشه. یه نکته اخلاقی و جذاب آخر فیلم وجود داره، نکته خانوادگی درست. سیریوس بلک که پدرخوانده هری هم محسوب میشه وقتی بیگناهیش ثابت نشده به هری میگه as much as you know that's okay، مادامی که تو میدونی همه چی اوکیه و درسته. همین که تو میدونی، همین که خانواده من هستی میدونی که من چه حالیم، همین بس. مادامی که من یه نفر رو داشته باشیم توی خانواده‌مون یا توی دوستانمون که وضع و حال ما رو بدونن، لازم نیست ما همه مردم رو که نمیتونیم هم مجاب بکنیم، مثلا بیگناهیم یا ما تقصیری نداریم یا زندگیمون اینجوریه اونجوریه. همینطور اجازه دادن دامبلدور به هرماینی برای خطر کردن، به هری برای خطر کردن، لوپین به هری یا دادن اون اسپل اکسپکتو پاترونوم که اسپل خیلی قوی هست هر جادوگر نمیتونه، که دقیقاً به کارش میاد و استفاده میکنه ازش و هم جون خودش هم جون سیریوس بلک رو با همون اسپل نجات میده که اگر فقط برمیگشتن به عقب با وسیله هرماینی این کار ممکن نبود. حتما بعد اسپل رو هری میرفت یاد میگرفت در طول چند ماه تمرین که حالا فیلم نشون نمیده. خیلی تمرین میکنه هری که بتونه اکسپکتو پاترونوم یاد بگیره از پروفسور لوپین و اینجوری نیست که هم بار دوم بتونه این کارو انجام بده. مدام انجام میده شکلات میخوره، مدام انجام میده شکلات میخوره تا میتونه موفق بشه. و یه اصطلاحی هست به اسم والدین هلیکوپتری، یعنی کسایی که مدام رصد میکنن از بالا بچهشون کجا میره، چی میخوره، کی میخوابه، نمیدونم به کی حرف میزنه، چی میگه، نمیدونم فلان. و این رو در واقع ضدش رو دقیقاً ما توی فیلم میبینیم، یعنی کسی که کنترل داری روش ولی بهش اعتماد هم داری و بهش اعتماد به نفس میدی، بر خودت با توجه به چیزایی که درسته کار درست انجام بده. من مطمئنم به قلب تو ایمان دارم که تو میتونی کار درست رو انجام بدی و این نتیجهش میشه که هری پاتر میتونه یه اسپل خیلی سخت که فقط به قول هرماینی دامبلدور میتونه اجراش بکنه رو بتونه انجام بده. اون استقامت و شهامتی و اون اعتماد به نفسی باعث به ظهور رسیدن استعداد هری میشه به عنوان بزرگترین جادوگر قرن. هری پاتری که قراره حتی بزرگتر از دامبلدور هم بشه و ولدمورت رو شکست بده. وقتی همه از افتادن مالفوی رو زمین و آسیب دیدنش گیج و مبهوت شدن و هاگرید میگه میخواد اونو برداره و ببره بیمارستان چون من یه استادم و کلاس رو تعطیل میکنه، اون کسی که داره توجه میکنه به کلاس همچنان تا آخرین لحظه که هاگرید برای آروم کردن کج منقار از غذاش استفاده میکنه، حیوان چیه بهش میده، اون هرماینی. آخر فیلم زمانی که میخوان کج منقار رو آزاد بکنن و هر کاری میکنه هری نمیتونه این جونور رو با خودش همراه بکنه، از این ترفند استفاده میکنه و با غذا دادن بهش اونها میکشونن تو جنگ. سه اینکه هری آخر فیلم آذرخش رو میگیره در حالی که سال تحصیل دیگه تموم شده توی کتاب. وقتی که این اتفاقات میفته مثل همیشه بعد از اینکه جاروی خودش خراب میشه بلا فاصله بعدش هدیه میگیره و هرمانی میره به پروفسور مکگوناگال تو کتاب میگه که
من همچین آذرخشی رو دیدم که هری دریافت کرده به عنوان هدیه و نمیخواد به شما بگه. من بهش مشکوکم و ممکنه سیریوس بلک رو فرستاده باشه با انواع اقسام تله ها و آسیب هایی که ممکنه به هری بخوره. برای همین اینو ازش میگیرن، بررسی میکنن، جارو کامل بازش میکنن، بعد دوباره میبندن. شاید چه جوری باز میکنن میبندنش نمیدونیم. بعد از اون که مطمئن میشن هیچ جادوی سیاهی داخل جارو آذرخش به کار نبرده شده، هری از این جادو تو مسابقات بعدی، تو دو تا مسابقه بعدی استفاده میکنه و باعث برنده شدن تیم گریفیندور میشه. برخلاف دو فیلم قبلی، برخلاف 2 سال قبلی فقط قهرمان گروه ها میشد و نمیتونست کویدیچو جامشو ببره، این دفعه با جارویی که سیریوس بلک در خانه‌اش براش فرستاده میتونه برنده بشه. بعضی فکر میکنن که توی این صحنه اینجا دامبلدور برای این معطل داره میکنه که خودش میدونه که قرار کجمنقار رو آزاد کنه، ولی از نظر منطقی چون که اینها زمانو به عقب برگردوندن امکان پذیر نیست که دامبلدور بدونه اینو. در واقع دامبلدور انقدر باهوشه، فراموش نکنیم، بی خودیست بهش میگن بزرگترین جادوگر، خیلی باهوشه، اینقدر باهوشه که حدس میزنه در آینده ممکنه یک امکانی وجود داشته باشه برای نجات جون این حیوان. برای همین هم هست که اینجا تا جایی که میتونه داره معطل میکنه. ضمن اینکه این حالت هم وجود داره، این معطل شدنه باعث بشه که شاید یه مقداری سخت بکنه کار رو برای کسانی که میخوان بیان سر حیونا قطع بکنن و به این راحتی ها هم کار خودشونو حالا اومدن تو مدرسه نتونن انجام بدن. از وزارت سحر و جادو اومده باشین من مدیر مدرسه‌ام، تا جایی که بتونم شما رو معطل میکنم. تفاوت کارگردانی فیلم سوم با اول و دوم کاملا توی فیلم سوم مشخصه. جلوه‌های ویژه، استفاده از CGI مختلف و فضای فیلمبرداری که به شکل نوکات بعضی وقتا اتفاق میفته، یعنی از یه صحنه به یه صحنه دیگه کات نمیخوره، مدام دوربین روی دست حرکت میکنه. هری با پدر ران با هم دیگه صحبت میکنن، میرن میچرخن و همچنان این وجود داره. این خودش یه تکنیکه. این باعث میشه که یک ممکنه یه مقدار حوصله مخاطب سر بره چون خیلی سریع نیست، دو اینکه همزمان باعث واقعیت دونستن هری پاتر میشه، یعنی میگه هری پاتر کاملا واقعیه و باعث میشه که این همه طرفدار پیدا بکنه. سه اینکه این تفاوت کارگردان ها باعث میشه که ما همچنان همون آدما رو داریم میبینیم ولی فیلم ها برای ما خسته کننده نمیشه. فیلم ها یه جور عذاب در نمیان. وقتی کارگردان یه جور باشه یه جور فیلم برداری میشه، یه جور جلوه های ویژه خواهیم داشت، همه چیز تا حد زیادی شبیه همه، با اینکه داستان فرق میکنه. اول اسپلای هری پاتر که میتونه هم تو کتاب باشه هم تو فیلم، یا تو کتاب باشه تو فیلم نباشه، تجدیدا نیارن، یا تو کتاب نیست تو فیلم اضافه کردن تحت نظر استاد جک رولینگ. یعنی اینجوری نیست که اسپل ها الکی باشه، اسپل ها همونجوری که قبلا هم گفتیم واقعی و درست. روح بدعنق وارد کلاس که میخواد بشه پروفسور لوپین اذیت میکنه پروفسور لوپین رو. اینجا لوپین تفاوتش رو بقیه استادا نشون میده که اینجوری نیست که فقط بخواد بترسونه یا من استادم این کار انجام میدم. بدعنق چیکار میکنه؟ یه آدامس بادکنکی داره میکنه توی سوراخ در و اینا میخوان وارد در بشن، یعنی نتونن در بسته باشه و دیدری این اسپل رو استفاده میکنه، آدامس شوت میشه تو صورت خود روح بدعنق، میذاره میره. در واقع یه درسی این کاری که انجام میده وجود داره. اون بدعنق، پس منم با تو به شکل بدعنق رفتار میکنم. اگر تو همون جوری این کار انجام میدی منم همون کارو با تو انجام میدم، با همون کاری که تو کردی، تو همون مسیر و نه بیشتر و نه کمتر. و یه درسی هم بهشون میده، یه اسپل جدید هم بهشون یاد میده. ریدیکلس ورد مبارزه با لولو خورخوره هایی که خودشون تبدیل میکنن به بزرگترین ترس اون آدم. وقتی یه نفر بترسه از همون ترس میتونه حتی بمیره، سکته بکنه یا خیلی اتفاقات بدی براش بیفته. پس لولو خورخوره به تنهایی آسیب نمیرسونه به اون آدم. آلستو مومنتو، طلسمی که دامبلدور بدون استفاده از چوبش با دستش هری رو از افتادن با مغز بپاشه تو هوا با دستش جلوش میگیره. آلستو مومنتو. ایمپریوس، طلسمی که تو فیلم نشون نمیده. هرماینی یه بار دیگه رو عینک هری یه طلسم امتحان میکنه که موش آزمایشگاهیشه، باعث بشه که بخار و آب توی مسابقه کویدیچ که مسابقه اولی که انجام میدم به شدت بارونیه، عینک هری آب روش نمونه. میگه ایمپریوس. هری برای کنار زدن مجسمه توی مدرسه و اون پیدا کردن راه مخفی به فروشگاه دوکای عسلی توی هاگزمید، اون استفاده از اون نقشه غارتگر یا نقشه حالا جادویی که کار بدی باید انجام بدیم، از یه طلسم استفاده میکنه که مجسمه رو بزنه کنار. دیسندیوم. لوموس بازم توی این فیلم هست. بر روشن کردن سر چوب جادوشون لوموس استفاده میکنن.
برای خاموش کردن هم هست. نوکس طلسم خاموش کردن نور چراغ چوب جادو. توی فیلم نشون نمیده ولی تو کتاب میگه هرماینی و ران هم همراه هری موفق میشن که وارد فروشگاه اون بار مشروب خوری بشن و اونجا حرفای اساتید رو بشنون درباره سیریوس بلک که خیانت کرده به خانواده پاتر. در ضمن تازه پدرخونده‌ش هم هست. اونجا برای اینکه لونران یه درخت کریسمس رو هرماینی جابجا میکنه میاره کنار میز که اینا مخفی بمونن. برای این جابجایی میگه موبیلیاروس. اکسپکتو پاترونوم هم که توضیح دادم، اکسپکتو پاترونوم که باعث میشه یه اسپل حیوانی تشکیل بشه که اون اسپل حیوان سپر دفاعی در مقابل دیوانه سازها یا در مقابل کلا موجودات جادویی خبیثی که میخوان روح رو بمکند شکل میده و اونجا کاربرد داره. اکسپلیاراموس طلسم خلع سلاح. اسنیپ روی لوپین و سیریوس بلک استفاده میکنه، هری پاتر روی اسنیپ استفاده میکنه. خلاصه خیلی از این اکسپلیاراموس داریم توی فیلم. برای اینکه ران بتونه راه بره، از بس پاش زخمی شده به خاطر گازی که موشه گرفته، پروفسور لوپین یک طلسمی به اسم فرولا رو به کار میبنده که تو کتاب هست، تو فیلم نیست، که به یه تخت چوبی رو به شکل آتل بندی به پاش ببنده که بتونه راه بره. موبیلیو کارپاس تو کتاب هست، تو فیلم نیست. یه طلسمی هست که باعث میشه پروفسور اسنپ عین یه جسد اینجوری معلق تو هوا حرکت بکنه، انگار که میتونه راه بره ولی در حالی که بیهوشه و همینجوری هم که دارن میبرندش هیچ سرش میخوره، یه بامزه حالت کمدی طنز شکل میگیره، میخوره به سقف تونل تا اینکه از اونجا بیاد بیرون. و طلسم آخرم که آخر فیلم داریم بمباریو یعنی بمب. تشویق به انجام تکالیفه، نوشتن، خوندن، درس خوندن، کتاب خوندن، نوشتن، که تو هری پاتر 3 به خصوص با اون سختی که هری انجام میده و تو فیلم فقط یه نکتهش نشون میده ولی یک جای مخفی هم داره. هری که تمام وسایلی که هرمانی و ران براش میفرستن، حتی برای تولدش کیک فرستادن، برای اون چیزایی میفرستن یا کتابایی که داره، اون کتابای درسیشه که اینا رو همه رو میخونه و برای مدتی باعث میشه که حواسش از دورسلی ها پرت بشه. یکی از این چوب‌های کف زمین رو، کف طبقه رو کنده انگار و یه جای مخفی زیر تختش درست کرده و اینا رو میذاره داخل اونجا که دورسلی‌ها خبر ندارن. البته اونا زیادم براشون مهم نیست چون اصلا نمیخوان خودشون رو با این چیزا درگیر بکنن. تنها فرق تابستان دوم شروع هری پاتر 3 با تابستان اول بین هری پاتر 1 و 2 این بود: هری اجازه داشت شب‌ها هدویگو آزاد بکنه، بره یه نفسی بکشه، حیوان بیچاره، و بعد برگرده بیاد سر جاش تو قفسش. ولی همچنان برای خودش نمیتونست کاری انجام بده، همچنان اجازه نامه رسوندن، ارتباط با دنیای جادوگرها رو نداشت. ران که کار با تلفن بلد نبود، زنگ میزنه به خانواده دورسلی. پدر، همون در واقع شوهر خاله، گوشی رو برمی‌داره، ران پشت تلفن داد میزنه و بلافاصله میذاره تلفن رو زمین، میگه که این کی بود هری، چرا شماره ما رو بهش دادی؟ میگه بهت نگفتم؟ نمیدونم. تا چند روز هری دبرسه و اذیتش میکنن، بهش بی‌محلی میکنن که چرا تو شماره ما رو دادی به یه جادوگری که اصلا بلد نیست از تلفن استفاده کنه، در حالی که به درستی تو کتابم اشاره میشه که خانواده هرمانی بلدن از تلفن استفاده کنن چون همشون آدمای عادی و انسان معمولی ان. و چه حیف که ران خرابش کرد این ارتباط حتی تلفنی رو که نمیتونستن با هم دیگه داشته باشن. از اینجا که هری استارت تحصیل در هوگوارتس رو در 11 سالگی زده، بر همین در سال دوم 12 سالگی، در سال سوم الان همین فیلم 13 سالشه و همینطور 14 سالگی، 15 سالگی در فیلم پنجم، فیلم ششم و فیلم هفتم، و حفظ کردنش خیلی سخت نیست. فیلم در حقیقت از اینجا شروع میشه که یک برگه‌ای داره هری برای رفتن به هاگزمید که یه دهکده جادویی هست که حالت نمیدونم شهر ابریشمایی بود که اینجا اصفهان ما میرفتیم اردو ما رو بچه‌ها رو میبردن. یه جایی هست برای اردوی بچه‌ها که بهشون خوش بگذره، فروشگاه هست برن چیزای عجیب غریب جادویی بخرن، اسباب بازی بخرن، باش بازی کنن، از اینجور چیزا بهشون کلا خوش بگذره. توی هاگزمید اگر کسی بخواد بره با اجازه اولیاشو داشته باشه. اولیای هری دورسلیان فعلا هنوز پدر خونده هری در کار نیست، بر همین برگه رو میاد نشون میده و میگه این برگه رو امضا بکنید. ولی این برگه از کجا اومده تو فیلم نشون نمیده. برگه از اینجایی اومده که ایرول جغد ران همراه با این برگه چند تا چیزو هدیه و نامه هرمانی یا نامه خودشونا، یه روزنامه‌ای که خود
روزنامه پیام امروزه که بعدا این روزنامه مهم میشه. چرا؟ چون این روزنامه رو سیریوس بلک تو زندان میبینه که خانواده ویزلی ها رفتن به مصر پیش بچه‌شون و قراره برگردن و خوش به حالشون. چرا؟ چون جا برنده یک جایزه ایشون هم پولدار شدند، با اون پول یا بخشی از اون پول رفتن به مصر پیش بچه‌شون که تفریح هم کرده باشن، بهشون هم خوش بگذره. و اون موشه رو بغل ران توی عکس پیام امروز تو زندان میبینه. سیریوس بلک برای همین تصمیم میگیره برای نجات جان هری ریسک بکنه. بعد از 12-13 سال که تو زندان بوده هر جوری هست خودش رو آزاد بکنه. اگر کشتنش تو این مسیر، اگر نه به خودش رو برسونه به پیتر پترگرو اون موشه و اونو از بین ببره، هری رو نجات بده و دیگه خودش هم شاید حتی از زندان پایی پیدا بکنه. بر همین تمامی اتفاقات از این نامه‌ای که نشون نمیده اون روزنامه ها و اینها رو توی فیلم تا اتفاقاتی که میفته تا آخر فیلم همش به هم دیگه وابسته است. تو کتاب خیلی جذاب اینو نشون میده، تو فیلم این سرنخه و اون خطه رو به هم دیگه وصلش نمیکنه که اگر وصل میکرد خب بهتر بود. هرمانی هم رفته فرانسه و براش هدایایی که فرستاده برای تولدش وسایل مراقبت از جاروی پرنده‌ای که توی فیلم و توی وقایعی که اتفاق میفته در ادامه از بین میره و پودر میشه خاطر افتادن هری از اون بالا که دیمنتورها دورش رو میگیرن و میخوره زمین. همونطور کتاب قولاسایی که هری داره، این کتاب قولاسا تو خود خونه دورسلی ها وجود داره، اینو براش فرستادن، اینو هاگرید براش میفرسته برای تولدش. چه کتابی فرستاد؟ اونجاست که این اتفاق براش میفته، نه توی کوچه دیاگون، اون مهمان سرای کوچه دیاگون، جزو درساشونه. در روز اومدن عمه مارچ به خانواده دورسلی ها، عمه مارچ چند روز میمونه، این چند روز نشون نمیده توی فیلم. روز آخرش وقتی هست که باد میشه میره هوا، روز اولش وقتی هست که میاد اونم نشون میده. در اون روز تلویزیون سیریوس بلک رو نشون میده، تلویزیون انسان ها، و میگه یه مجرم فراری هست که خیلی هم خطرناکه و مسلحه و اسلحه داره و به محض که دیدیدش اطلاع بدید. در واقع همکاری بین دنیای جادو و دنیای واقعی در لندن این همکاری وجود داره. عمه مارچ و هری از خیلی وقت پیش با هم دیگه نزاع کشمکش داشتن. عمه مارچ خیلی هری اذیت کرده، قبلا یه بار به هدیه تولدش غذای سگ براش آورده. هر وقت که دادلی رو میدید به عنوان برادرزادش هواش رو داشت، در مقابل هری رو میزد تو سرش. این کیه مثلا شما دارید ازش مراقبت میکنید به دورسلی ها؟ و همینو نشونش رو توی خود فیلم هم میبینی. به همون اولش هری میگه که اگه او درست رفتار بکنه خود شوهر خاله میدونه منظور هری چیه. یکی از جذابیت‌های فیلم اشاره غیر مستقیم به اختلالات روانی، بیماری‌های روانیه. از اینجایی که بارها تو کتاب حتی تو فیلم هم هست، سیریوس بلک دیوانه است گفته میشه این قضیه. تو کتاب میگه که این تکالیف که داره میخونه، هری داره تکالیف رو مینویسه، کتابایی که داره میخونه برای جلوگیری از دیوانه شدن به خاطر عمه مارچه که چند روز مونده. و اینکه دیمنتورها یا دیوانه سازها چیکار میکنن؟ میان اصلا کار اصلیشون اینه، خوشی‌ها یه طرفو میرن، بدبختی‌هاشو میکشونن جلو چشمش. نگهبانان آزکابان دیوانه سازها کارشون همینه و تو ترجمه این کتاب هم دیوانه ساز بهشون گفته میشه. اون صدای جیغی که میشنوه هری صدای جیغ مادرشه. و برای همینه که اون خوردن شکلات که از نظر علمی هم ثابت شده امروز چقدر میتونه آرامش بخش باشه و یه مقداری آدم آروم بکنه. توی فیلم بعد از دیدن دیوانه سازها برای هری بارها پروفسور لوپین بهش توصیه میکنه این کارو بکن. همینطور آخر فیلم هم که هری تصور میکنه پدرش رو دیده ولی از خودش رو دیده بود، این حس فقدان که درش وجود داره و داره از درون اونو میخوره، هم به خاطر دیوانه سازها که دارن روش اثر میذارن و هم به خاطر ذهن خودش، این حس فقدان دوباره میره به سمت افسردگی، میره به سمت اون ناراحتی‌های ذهنی که یک انسان میتونه تو زندگیش داشته باشه و کاملا طبیعیه، ولی مقابله باهاش و این اعتماد به نفسی که داشته باشی که این تنها کسی هستی که میتونی خودت اول به خودت کمک بکنی، آدم کیف میکنه و لذت میبره وقتی که همچین نتیجه‌ای فیلم میگیره از نگاه روانشناسی. فیلم نشون نمیده و تو کتاب افکار هری رو قاعدتاً ما میفهمیم. قبل از اینکه هری بخواد سوار اتوبوس جادویی بشه بره پیش وزیر سحر و جادو و اتوبوس بیاد پیشش که بیفته رو زمین، سیریوس بلک رو هم ببینه که داره میاد جلو و به ترسه و بعد بفهم احتمالاً این میتونه نشانی مرگ باشه و میدونیم نشانی مرگ نیست بلکه سیریوس که خودش رو تبدیل به
سگ گرگی حالا سگی کرده که مراقب هری باشه از دورا دور، اونجا داره فکر میکنه که شنل جادوییش رو به تن بکنه، جاروی پرنده‌شو در بیاره، پرواز بکنه به سمت لندن. ولی خب اتوبوس میاد دنبالش. هری برای اینکه نشناسندش به دروغ میگه من نویل لانگ باتمم تو اتوبوس، ولی تو فیلم میگه که من نگفتم کیم. جلوگیری از ترویج دروغ برای سن کوچیک برای بچه‌ها. تام گوش پشتی که تو فیلم نشون میده کله کچله، یه ذره رفتارش عجیبه، بعد میاد یه اینجوری هم میکنه ماشین دزدگیرش خاموش میشه تو فیلم. این رئیس مهمانسراست. من نمیدونستم، اگه کتابو نخونده بودم فکر می‌کردی یه خدمتکار. طبیعتاً توی برخوردش با وزیر سحر و جادو هم اینو میشد بفهمه، اونجایی که میخنده به حرف وزیر سحر و جادو توی مهمانسرا. در مدتی که هری توی مهمانسرا بود تا کوچه دیاگو میرفت و روزها تکالیفش رو مینوشت کنار یه شخصی مغازه فکر کنم بستنی فروشی داشت که چی داشت، از او تکالیف رو میپرسید، او خیلی کمکش میکرد، مقاله هاشو مینوشت، سوالاش ازش میپرسید، یاد میگرفت، مینوشت، بهش نوشیدنی مجانی میداد، نوشیدنی مجانیش هم میخورد. وسوسه میشد هری با پول هایی که داره خرج بکنه، چوب جاروی آذرخش رو اونجا میبینه اونو بخره یا چیکار کنه، جلوی خودش رو میگیره و با وسوسه هاش مقابله میکنه که پولش رو خرج چیزای ناجور نکنه. یک هدیه ایران برای هری میفرسته قبلا به عنوان هدیه تولدش به اسم دشمنیاب. این دشمنیابه توی فیلم یکی دو بار صدا میکنه، در واقع دشمنیابه توی کتاب بهتره بگم چندین بار صدا میکنه که نشون میده یه آدم غیر مطمئن وجود داره. آدم غیر مطمئن کیه؟ چی نگاه میکنن نمیفهمن. پیتر پتیگروه، موشه. ران و هرمانی با هم قهر میکنن دوباره توی این کتاب. تو فیلم فقط یه کوچولو دعواشو نشون میده ولی تا چند مدت با هم قهرن، حرف نمیزنن، هرچی بخوام حرف بزنن با نیش و کنایه حرف میزنن، به خاطر اینکه تو گربه داره موشه من اذیت میکنه، هی مدام گربه میپره رو دل ران، خود ران رو اذیت میکنه، میزنه چنگ میندازه و خلاصه اتفاقات عجیب غریبی تو کشمکش بین این دوتا اتفاق میفته. گربه میشه بده، یعنی وقتی کتاب میخونی فکر میکنی گربه هرماینی که اونا توی کوچه دیاگون میخره و هیچکس اونو حاضر نبوده بخره، این گربه است که مخصوصه و خاصه و تا آخر فیلم همون مخصوص بودنش معلوم میشه. در واقع تو فیلم نشون نمیده ولی توی کتاب اونجایی که درخت بید کتک زن یا درخت بید بزن، حالا بگیم هرچی بگیم، میاد اینا رو میخواد بزنه، گربه میره پنجولش رو میزنه رو درخت ثابت میشه، بعد اینا وارد تونل میشن دیگه. اون اتفاقات که بیان به چرخن تو هوا و یه جور خاصی بیفتن تو تونل هم اتفاق نمیفته که سوتی هم تو فیلم حساب میشه. اتفاقا یقه هری رو میچسبونه، اصلا چرا به یقه هری رو بگیره؟ نکته اول. بعد یقه هری رو که میگیره شاید به خاطر اینکه میخواد هری رو پرت کنه اونجا، هری رو باشه پرت کرد اونجا. مگه خود هرماینی بروسلی چیزیه که اولا تا تنه درخت میاد به سمتش جفبا میپره بالا؟ ما کی دیدیم هرماینی اصلا کلاسای رزمی بره؟ و دو اینکه هرماینی چجور هری رو حالا پرت کرد تو سوراخ که حالا بگیم تو اون سوراخ درخت یه جوری و هری طوریش نشد، خودش چجوری خودش رو پرت کرد وقتی که کسی نبود اونو بندازه اونو پرت بکنه. تو فیلم نیست ولی در حقیقت پروفسور تریلانی پیشگویی‌های خیلی بیشتری رو میکنه. یکی از نکات جالب فیلم پیشگویی هاست، یکی از نکات جالب فیلم نقشه غارتگره. تو فیلم سوم این دوتا چیزای جدیدی هستن که خیلی جذابش میکنن فیلم. پیشگویی‌های پروفسور تریلانی که هرمانی هم اتفاقا قبولش نداره به وقوع میپیونده، ولی اون جمله‌ای که پروفسور مکگوناگال گفته به هرماینی درباره اینکه پیشگویی‌ها و علم پیشگویی در جادو و جادوگری یک امر غریبی هست دقیقاً درست از آب در نمیاد و یه جور خاصیه، همون جمله هم درسته. اتفاقا خیلی پروفسور مکگوناگال قبول داره هرماینی حاضر میشه از یکی از کلاساش دل بکنه. یکی از پیشگویی های پروفسور تریلانی اینه یه نفر وسط های سال ما رو ترک میکنه برای همیشه. اون نشانی مرگ یا نحسی که میبینه مربوط به پیتر پتیگروه، نه مربوط به لوپین یا مربوط به سیریوس بلک. گرگی که میبینه و چیزهایی که گرگ نماها و گرگهایی که اطرافشن که همشون خوبن از قضا، این درسته و اتفاقاتی که با گرگ نماها و گرگها میفته اینم درسته. یه تفاوتایی هم تو کلاس پروفسور لوپین با هری وجود داره از کتاب و فیلم. اونجایی که پروفسور لوپین ترسشو میبینه ماه کامل رو نمیبینه بلکه یه گوی بلورینی
فیلمی حاضر میشه، تو کتاب اینجوری گوی بلورین، ولی حالا منظورش ماهه. هری لولو خورخر دیگه نمیبینه، چون پروفسور لوپین از قبل میدونه که هری بیشترین ترسش میتونه یا از لورد ولدمورت باشه یا از لولو خورخر، از یه چیز شبیه این زودتر میاد وارد کار میشه، میگه من جلوی تو هستم. تو این فیلم هم بخش زیادی از مسابقات کویدیچ حذف شده، بخشای خیلی مهمی از این که اصلا مسابقات کویدیچ چه اتفاقی براش میفته حذف شده. به صحبت‌های قبلی گفتم دیگه اشاره نمی‌کنم. هری پاتر با سدریک دیگوری آشنا میشه برای اولین بار. مثلا قبل از فنار بانوی چاق از تابلوش اومدن سرکدوگان که تو فیلم‌های قبل بود ولی نشونش نمیداد، تو کتاب بود. یه کسی که انگار سوار اسب شوالی است، شبیه دونکی شده، یه اخلاق شبیه دونکی شده داره. مثلا هر کی میاد که یه رمزی گذاشته باشن، وقتی این رمز رو میگه این رمز رو بگو ای پهلوان، نمیدونم یه همچین جوری حماسی باشون صحبت میکنه. اگر رمز بد باشه، فحشی باشه، چون همه جور رمزی میذاشتن برای بعد میگه بهشون میگه خودتی و خیلی بامزه است. سرکدوگان خیلی بامزه است. حالا شاید هم باشه یه جایی توی فیلم، حالا خیلی دیگه ریز وارد جزئیات نشدم، ولی اگه باشه هم در جای نامناسبش هست. فقط همین یه چیزی خواستن نشون بدن که به درد نمیخوره، اونجایی که باید باشه نیست. الیور وود قبل از فرار بانوی چاق میاد همه تیمو جمع میکنه گریفیندور، میگه این آخرین سالیه که من تو مدرسه هستم، دارم فارغ التحصیل میشم. تو این سالایی که بودم توی مدرسه هیچ وقت گریفیندور برنده جام کویدیچ نشده و هر سال اتفاق افتاده. و اونجا هری هم احساس شرمندگی میکنه به خاطر اینکه تو این یکی دو سالن با اینکه قهرمان گروه ها شدند، قهرمان کویدیچ نشدن، چون نتونستن مسابقاتو تمام و کمال برگزار بکنن و بتونن برنده بشن. اتفاقا امسال هم همین اتفاق میفته، ولی این بار میتونن قهرمان جام کویدیچ بشن چون چوب آذرخش رو میگیره هری از پدر خوندش. مسابقه کویدیچ هم اینجوری برگزار میشه که اول هوا خیلی طوفانی و بارانی، مسابقه با هافلپافه. گروه هافلپاف گروهی که من توشم. قبلا توی ویدیوی اول هری پاتر گفتم گروه بندی چجوری تعیین میشه، میتونید به گروه بندی خودتون بفهمید که توی چه گروهی هستید. خب سدریک دیگوری که بعداً دوست هری میشه، در مقابله با ولدمورت میسته و حتی کشته میشه و یه جوری شهید میشه و به یادش هری و دوستانش موفق میشن ولدمورت شکست بدن. همین گروه هافلپاف و اینجا اومده جستجوگر گروه هافلپاف شده، بسیار قوی، بسیار جوون رعنا و خوب و پسر بسیار با اخلاق خوبیه. اینجا وقتی میخواد بیاد گوی زرین رو بگیره موفق نمیشه. هری که میخواد بیاد بگیره، هری سقوط میکنه به خاطر حضور دمنتورها و دیوانه سازها. بعد از اون که هری سقوط میکنه، سدریک دیگوری میره گوی زرین رو میگیره، انقدر کارش درسته، هوای طوفانی انقدر کارش درسته و هافلپاف برنده میشه. ولی گریفیندور تیم آخر نمیشه. چرا؟ چون همین هافلپاف بعدن به ریونکلاو میبازه تا گریفیندور با بردن ریونکلاو و با بردن اسلیترین با کمک هری پاتر که هر دوبار گوی زرین رو میگیره موفق میشه که قهرمان جام کویدیچ بشه. تازه یه نکته ریزی هم داشته، به خاطر اینکه اینا نیاز به امتیاز داشتن در مسابقه با اسلیترین که خیلی هم سخت بوده، در مقابله با مالفوی منفور، باید هری پاتر 50 امتیاز اینا جلو می بودن، بعدن گوی زرین رو میگرفته. قبلش یک جوری مالفوی گول میزنه که نه گوی زرین اینجاست، مالفوی گولش رو میخوره، بعد به موقعش گوی زرین رو میگیره و خیلی سخته براش. و حتی این وسط دیوانه سازها بازم میان و هری یه مقدار از اون اسپل که یاد گرفته روشون استفاده میکنه، موقت بتونه ازشون فرار بکنه که بتونه گوی زرین رو بگیره. حتی در مسابقه با ریونکلاو هم با چانگ آشنا میشه، دختری که اولین عشق هری پاتره. اونجا بهش یه لبخند میزنه و دل هری رو میبره. جستجوگری که خیلی تر و فرزه اون دختر، ولی هری باز جلوی او هم سربلند بیرون میاد. یکی از چیزایی که مربوط به پیشگویی هم هست، نحسی عدد 13 رو پروفسور تریانی میگه. وقتی توی جمعی نشستن 12 نفرن، هری نشسته و کس نیست، همه رفتن به هاگزمید و پروفسورها و استادها و هری و اینها نشستن دور میز، 12 نفرن. نفر 13 هم میخواد بیاد بشینه، تریانی میگه من نمیشینم. نفر 13 هم نحسه. پروفسور لوپین مدام از یه معجون خاصی استفاده میکنه که اسنیپ براش آماده میکنه. اسنیپ معجون جلوگیری از گرگ شدن و این گرگ شدنش به خصوص در شبهای ماه رو که بعدن اختراع شده و این معجون رو تنها آدمهای خیلی کار درست توی کار معجون سازی اسنیپ میتونن درست بکنند، توی مدرسه درست میکنه و به لوپین میده که دانش آموزان خطری تهدید نکنه. در واقع بعد از اینکه در اون شب لوپین نخورده اون داروشو، تبدیل
میشه به گرگنما، بعد از اون همین که هیچ خطری دانش آموزا رو تهدید نمیکنه، ولی خب به خاطر اینکه جلوگیری بشه از بحران بیمورد و ارسال نامه ها که تو فیلم هم گفته میشه که به نامه خواهند داد که این چه وضعشه، این چه استادیه بالا سر دانش آموزای ماست که ما میکنه تبدیل به گرگنما بشه، استعفا میده و میره. ولی تو فیلم پنجم آدم برمیگرده و خودش نشون میده. این قضیه رو بیشتر اثبات میکنه که سیریوس بلک خائنه. این که بنا بوده خانواده پاتر، جیمز پاتر و مادر هری پاتر با یکی از دوستانشون یه پیوند اخوت جادوگری ببندن، به این شکل جادوش عمل میکنه که هیچ کس نمیتونه اون آدم رو شکنجه بکنه، از زبونش حرف بکشه، بگن که خود اون آدم با خیانت بره و با دلخواه و اختیار خودش بخواد اون راز رو برملا بکنه. اینجاست که اشتباه سیریوس بلک اتفاق میفته. سیریوس کسی بوده که پیتر پتیگرو رو پیشنهاد میده، به جای اینکه منو بیای رازدار خودت بکنی، پیتر رو برای این کار. و از اونجایی که پیتر ترسو بوده و نون به نرخ روزخور بوده و خیلی از ولدمورت میترسیده، با اینکه دوست اینها بوده، وقتی که رازدار میشه میفهمه که قراره ولدمورت و ارتشش بیفتن دنبال دوستان جیمز و لیلی و بفهمن که کی راز داره. تو فیلم یه اشاره سرسری میشه. یکی از کارهایی که دیوان سازها یا همون نگهبانان آزکابان انجام میدن بوسه مرگ، که استپ میگه فکر کنم دیوان سازها خیلی دوستن یه بوسه‌ای به تو بزنن. به سیریوس بلک میگه. همه تصور میکنن بلکی که وارد خوابگاه گریفیندور، در حقیقت همون موش ران پیتر پتیگروه که احتمالاً تبدیل شده و دنبال اینه که یک جوری بتونه فرار بکنه. فعلا جاش نیست که بخواد هری رو بکشه. اینکه هری کنار دریاچه هنگام استفاده از طلسم اکسپکتو پاترونوم و نجات جون خودش و سیریوس بلک به چه چیزی، به چه خاطری داشته فکر می‌کرد در اون لحظه، دقیقاً در کتاب هم نیومده، ولی ظاهراً مشخصه دیگه. همون خاطره‌ای که برای هرمیونی چند دقیقه قبلش داره تعریف میکنه که من قراره با پدر خودم زندگی بکنم، دیگه قرار نیست با دورسلی ها باشم، کسی که یاد و خاطره پدر و مادرش رو زنده نگه می‌داره، یار وفاداره، به خاطرشون زندان رفته و هری رو از دلجون دوست داره و براش جاروی آذرخش هم فرستاده قبلا و باهاش مسابقات کویدیچ رو برنده شدن و جام قهرمانی رو هم بردند. چیکار کنم با ایراد فیل؟ کسانی که نقشه غارتگر رو درست کردن همون 4 تا دوست وفادار بودن: جیمز پاتر، سیریوس بلک، پروفسور لوپین و پیتر پتیگرو. دونکرمی میشد پیتر پتیگرو، مهتابی میشد لوپین، شاخدار میشد جیمز پاتر، خانوادی میشه سیریوس بلک. داستانش چیه؟ داستانش اینه که یکی از اینها فقط گرگ نما یا هم ولفیه که دست خودش نیست تبدیل شدنش در ماه کامل تبدیل میشه، اون پروفسور لوپین. اون ستایی دیگه جانور نمان. اما جانور نما چرا شدند؟ جانور نما اختیاری شدند، دل بخواهی شدند. جانور نما شدند به خاطر اینکه دوستشون داشته تبدیل میشده و اون موقع معجون جلوگیری از تبدیل شدن هنوز اختراع نشده بوده. اینا به خاطر دوستشون حاضر میشن یاد بگیرن که چطور تبدیل به جانور بشن. پدر هری تبدیل به یک گوزن شاخدار میشه. شاید اونجایی که اون طلسمم هری زد، شاید پدرش هم همراهش یه جورایی بوده و کمکش کرده که تونسته و موفق شده اون طلسم و موفقیت انجام بده. اینجا میگم شاید یه چیزایی تو ذهنم هست از فیلم‌های بعدی، ولی هنوز تاره و من باید کتابای بعدی رو کامل بخونم و بعد ببینم چی بوده. شاید داره، شاید هم. دامبلدور آخر فیلم به هری میگه که روزی خواهی فهمید که نجات جون پیتر که به لوپین و سیریوس بلک اجازه نداد پیتر رو بکشند یه جایی به کار میاد و این یک نوع پیوند وفاداری بین جادوگرها، پیوند نانوشته ایجاد میکنه. من اول کتاب 4 که الان دارم میخونم، وقتی پیتر پیش ولدمورت بهش میگه که اگه میخواین من یه پسر دیگه‌ای رو به جاش براتون میارم و اونجا ولدمورت شک میکنه که آیا تو به او علاقه داری یا دلیل خاصی وجود داره که تو نمیخوای هری پاتر رو برا من بیاری. سیریوس هم آخر فیلم نشون داده نمیشه، آخر کتاب بیشتر هست. آخر سال 3 زمانی که هری داره میره به خانه دورسلی ها دوباره مجبور این اتفاق براش بیفته، نامه ای برای هری پاتر میفرسته که در اون نامه یک جغد هم همراه. توی اون نامه مینویسه که من اجازه میدم سیریوس بلک به عنوان پدرخوانده هری که میتونی بری به هاگزمید، دیگه لازم نباشه بخواد از دورسلی ها اجازه بگیره برای این کار. دو اینکه یک جغد میفرسته برای ران، میگه این برای دوستت به خاطر تمام کمکاش، به جای اون جغد پیرش و به جای اون موشی که از دست داده این حیوانو داشته باشه، این جغد
داشته باشه که بعدن تو کتاب 4 یه جغدی داره. اول کتاب 4 خوندم تا الان، اسم خر صداش میکنه که خر بیا خربا رو، و خر خیلی شیطونه و یه جغد خیلی ظاهرا بامزه‌ایه که ران پیدا کرد. من نمیتونم صبر کنم که زودتر بتونم کتاب 4 بخونم، تمومش بکنم و بتونم، که 2 جلدم هست، بخونم تمومش بکنم و دوبارم فیلم هری پاتر رو ببینم و بیام برای شما ویدیوی هری پاتر 4 رو ضبط بکنم. اگر دوست داشتید این ویدیو رو حتما سابسکرایب کنید و لایک کنید و زنگوله رو بزنید و کامنت خوب و قلبای خوشگل بفرستید. دوستتون دارم. تا ویدیو بعد.